شب گذشته چهارمین جلسه علمی بزرگ مرجع جهان تشیع حضرت آیت الله العظمی سید صادق حسینی شیرازی دام از الله در شبهای ماه رمضان عظیم 1443 با حضور علما، فضلا، خطبا، طلاب علوم دینی و عموم علاقمندان به مباحث علمی برگزار شد. در این جلسه مانند شبهای قبل مباحث و موضوعات مختلفی مطرح شد و حاضرین پرسش‌های مختلفی از ابواب مختلف فقهی، اخلاقی و اعتقادی از معظم الله کردند که مثل همیشه پاسخ‌های علمی دریافت نمودند. ممنوعیت مطلق شکنجه یکی از مهمترین مباحث مطرح شده در شب گذشته بود. حضرت آیت الله العظمی شیرازی دام از الله در پاسخ به پرسش یکی از فضلای حاضر در جلسه که از حکم شکنجه مجرم برای گرفتن اقرار پرسیده بود و اینکه اگر نقص عضو شود دیه او بر عهده چه کسی است، معظم الله فرمودند متقدمین و متأخرین تا به امروز اجماع دارند بر اینکه در اسلام شکنجه مطلقاً ممنوع و حرام است و ریشه این حکم در کلام رسول خدا صلی الله علیه و آله می باشد. شکنجه حکم جنایت امر را دارد و شکنجه کننده قصاص می شود و تمام احکام امر را دارد. از دیگر مباحث مطرح شده در این جلسه علمی شک و یقین به نقصان نماز و نیز مباحث مربوط به خمس مانند خمس در مهریه و ارث و موضوعهای مشابه بود. بزرگ مرجع جهان تشیع در ادامه این جلسه به پرسش‌هایی درباره کثیر السفر و نیز برخی فروعات احکام خمس، کنز و مالکیت با سعی صدر پاسخ دادند. در پایان این جلسه سوالاتی پیرامون ملاک در حلیت ماهی که در طور صیاد مرده است و حکم لبیک یا حسین گفتن در حال احرام و حکم رجوع از اقرار پرسیده شد که معظم الله به یکایک سوال‌های مطرح شده پاسخ‌های تفصیلی دادند.